به نام خدا. های سابکاست چطورین؟ خوش اومدی به یکی دیگه ویدیو دیگه چنل مهیار گیمر. تو این ویدیو میخوام آموزش ایده‌های مپ تجارت و ایده یک کد خفن که بره داره میرقصه. این چه سمیه؟ من ببین ناموسه. نه ببین منو. این کد هیچ جا نمیذاره. اگه میخوام اسکی برین حتما اسم چنل منو بزنین که من واقعا اونو گزارش و ریپورتش کنم. واقعا خیلی ناراحت میشم. خواهشاً اسم چنل منو بذارین. زنبورم که دیدیم اونجا داشت میرقصید. حالا این آخر ویدیو میگم. میخوایم اینجا میده مپ تجارت چیه؟ تجارت اینجا با کلنگ اینجا انقدر میکنیم، باش وسایل و اینا میسازیم، خونه اجاره میدیم و تو این ویدیو ایده های خفن، خیلی خفن برای ساخت مپ تجارت رو بهتون میگیم. کدش هم که اینه. توی ویدیوی تجارت توی کانال یوتیوب هم میذارم که توی آپارات این ویدیو رو میذارم و اینا که دارن ویدیو رو از آپارات میبینن هدایت میشن به سمت یوتیوب. کسایی که دارن از یوتیوب میبینن هدایت میشن به سمت آپارات. خب دوستان، من بریم سراغ ایده پارکور. میخوام جایزه اینو بدم. خب طرف پارکور برنده میشه، جایزه‌شو دریافت کنه. اما انقدر باید اینو پر کنیم که خیلی سختمونه دیگه. میخوام جوری مثلا بهتون یه ایده خفن بدم. یه کد خیلی آسونیه ولی فکر نکنم به ذهن شما رسیده باشه. یه ایده میخوام بهتون بدم که برای همیشه با کامنت بلوک جایزه رو دریافت کنن. ببینید دوستان، اینجوری نشه مهیار برنده پارکور شده. من اسمم چی؟ اسمم مهیاره. یعنی من اینجا دوباره برم بودم مینویسه. اینجا نوشته تایپ اساپی وین پارکور. اینجا کلمه که میخواین مثلا وین پارکور رو مینویسین. از ساین پی مثلا ای ندارین، مثلا ای پی بدارین، یعنی من پی یعنی من از ساین پی. مثلا مهیار برنده پارکوره. خب اگه پارکور شانشم ببخشید زمان انگلیسی زیاد خوب نیست. الان اینجا از ساین پی و کدی که از ساین پی کار داریم و چیز پیشرفته هم داریم که الان بهتون میگیم. اینجا دوستان ببینید حواستون جمع باشه، خیلی اینجا اشتباه میکنند. ببینید دوستان، کامن بلوک شما باید به سمت این ور باشه، فلشش باید سمت چپ باشه. ردستون هم نباید بدونید، ردستون اشتباهه. الان اینجا من کامن بلوکی به سمت این ور میذارم، کامن بلوک هم به سمت این ور. اینجا میخوام به طرفم تیر کمونم هدیه بدم. میزنم اینجا اساش گیو اساین پی. این همین یعنی کلمه تیر کمون. چقدر میخوام بدم؟ یه استک کامل. نه اشتباه شد. اینجا میخوام یه دونه بو بدم دیگه، یه دونه نمیزنم. خب اینجا هم میزنم اسلش سی پی اساین پی. دوستان اینا دارم کدای خیلی خوبی بهتون یاد بدم. ناموزن یه دونه لایک و ساب و فالو به ما نمیرسه، یه کامنت و خدا وکیلی به ما نمیرسه داریم کدای خفن یاد میدیم به شما. اینجا ببینید دوستان، محل اسپان من دوست همین باشه. این چیزی که فعال کردم هم بیارین. منفی 63 منفی 52 منفی 51 ببخشید 71 منفی 63. اینجا هم فاصله رو باید حتما بنویسین، نمیان یه جای الکی ببرین. فاصله ای که محل اسپان. خب اساش تی پی اساین پی اینجا منفی میذاریم و حواستون باشه دوستان. مثلا اینجا دوباره اون کدی که من بهتون گفتم میذارین، تایتل اساین پی وین نمیدونم مهیار اینا میذارین زیر این براکه و خلاصه اینجوری میشه. میخوام اینجا اسپان بشن. منفی 63 منفی 59. خب منفی 63 منفی 59. مختصات آخر رو می نویسیم. 59 71. بله دوستان، منفی 71. خب دوستان این به 6 دست نمیزنین. نیا کن تو چه آیتمی میخوای به پلیر بدی. میخوای مثلا بهش از اینا بدی، میزنین دایموند هلمت. مثلا میخوای از اینا همش توتم بدی، میزنی توتم. میخوای بهش الایترا بدی، اینجا به جای بو میزنی الایترا. من میخوام بهش تیرکمون بدم. خب
بعد اینجا فاصله که میخوایم بنویسیم برای تیپی کردن اینو اینجوری میکنیم، اینو بعد اینجوری کنیم. خب الان به یه دونه میزی چند تا جایزه بذارین ها. خب من یه دونه گذاشتم از اطلاع. اینو میزنیم و بله به ما تیرشون نداد، چون که ما فکر کنم بعد اینجوری میکردیم و بهش دست میزدیم که به ما بده و ما رو تیپی کنه. حالا فهمیدیم فرق ردستون با اینا. خب الان من تیپی کرد و جایزه منم دریافت شد. دوباره اینا رو میزنم این بالا. خوب دقت کنین دوستان، این واقعا آموزش نابیه. زحمت کشم باختم. مثلا من پارکور رو تموم کردم، گنگم بالاست، معیار وین شد. ولی دوستان اگر میخوایم برای طرف بیاد، اگه میخوایم برای همه بیاد میزنین و از ساین الان برای همه مینویسه که من برنده پارکور شدم و اون تشویق میشه پلیه که دوباره پارکور رو بره. بله دیدی که تیر رو دیگمون رو گرفتیم. خب دوستان این اولین ایده بود که خیلی کاربردی قاطی کردم، کاربردی و خفن بود. اینجا دوستان من اینجای ویدیو اون کد رقصیدن رو سوسکی میزنم. بعد تا آخر ویدیو رو ببینید، نبینید بگید داشت معیار نذاشته. ویدیو رو بعد تا آخر ببینید دوستان. و اینجا من بزنم مثلا 2 اینا بزنم. یا خدا ببخشید دوستان اینو باید بذارین 1 2 باید بذارین فکر کنم. الان اینا بی‌نهایت نیستم، من شما میشم 12. خب الان دوستان ببینید الان ما اینجا رو میزنیم بالا 2 تا باشه، اینو باید دستکاری کنین و اینا بزنیم مثلا 1 بس که بی‌نهایته. خب میبینی که این کد رقصه، دارن همه میرقصن رو مخی کم بر بال واقعا. خب ببینی اینجا این بلاک برای چیه و این بلاک برای چیه. این ببخشید برای گرفتن اینا در چت اسلش عبارت سلش گیو از ساین پی ببینی خودش داره میاد اینجا مینویسین. این برای گرفتن اون میزنین. ببینین دوستان دونه دنت زنین دنت و دریافتشون میکنین. این بلاک چیه دوستان؟ این بلاکیه که اجازه نمیده هیچ کس بالای اون بلاک رو بکنن. مثلا ببینین دوستان من اون بالای یه دونه چوب میذارم و یه دونه کلنگ دستم میارم، خودم سروایور میشم. اگه میخوایی دوستان هیچ کاری نکنن، هیچی نکنن، خب اینو میزنی، ولی خطرناکه چون ندر خراب میشه. با این کارو نکنین. خودم رو سروایور میکنم که به شما توضیح بدم دوستان. خب الان بلاک الو چیه؟ من خوب انگلیسی تو خوب نیست، اجازه میده که اینو بکنم به سادگی دامو دریافت کنم و به تجارت اینه دوستان. خب الان من چه نمیتونم اینو بکنم، ولی اینا رو میتونم بکنم، اینو میتونم بکنم. مپ خراب نیست دوستان. اینجا که اینو بکنین چون که زیرش از این بلاک قرار دادین که این بلاک اصلا کنده نمیشه. این اصلا نمیشه کندش، میشه بهش دست زد. خب دوستان الان کد رقصیدن چند ثانیه دیگه تماشا میکنین. این کد رقصیدن دوستان سریع بهتون نشون بدم. گفتم که ویدیو رو بزنید وسط اینا قبول نیستش. اینجا این کد دوستان. خب دیده باشین انشالله. پدر عقب دوباره ببینید کدو و ناموسه یه
کامنت لایک به من نمیرسه. من دارم زحمت میکشم یه کد خفن رقصیدن اصلا ماینکرافت برای تو سم کردم. داره رقص هندی میره، دنس هندی میره، یه لایک و ساب به من نمیرسه. خدا وکیلی کامنت یه کد راموسن اسکی نری بچه. وای خیلی کد سمیه. تو چنل من حتما اگه میخوای اسکی بریم بزنین دوستان. و بله دوستان یه ایده دیگه هم بدیم. این ایده ها بود و پارت 2 هم داریم. حتما همراه باشین با ما که با پارت 2 هم در یوتیوب یا آپارات قرار میدیم براتون. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیو دیگه بعدی خدا نگهدار.